رولت گوشت خب برای رولت گوشتمون 1 کیلو گوشت چرخ کرده مخلوط داریم، یه پیاز نسبتاً درشت، اندازه یه قاشق سوماق، پودر فلفل سیاه و گیشنیز، نمک، به اندازه یه قاشق سرپر آرد نون، یه کمی ریحون خشک، یه قاشق سس فلفل تند و یه تخم مرغ. اول خوب با هم مخلوط کنیم. گوشتمون رو خوب ورز دادیم و میذاریم 1 ساعت توی یخچال بمونه. گوشت چرخ کردی رو که مزه دار کردیم روی کاغذ روغنی باید پهنش کنیم تقریبا به ضخامت 1 سانت. خرد شده روی سطح گوشت محو می‌کنیم. زرشکا رو فقط من یه مقداری خیسشون کردم، در حقیقت هم فقط شستم. تخم مرغ پخته برای سس رولتمون از پوره گوجه فرنگی، روغن زیتون، فلفل سیاه و تخم گیشنیز، پودر سیر، نمک، رولتمون پخته و قسمت آخر فقط میذاریم یکم با سسش حرارت بدیم. رولت گوشتمون دیگه آماده است و میریم برای سرو.